خیلی ممنونم که تونستیم شما رو ببینیم. من امروز تولدم بود. بابام بهم یه هدیه داد، اونم هدیه من شما بودین که تونستم شما رو ببینم. الان اومدم پیش شما، میتونم حالا که به سن نرسیدم به سنم، میشه شما رو یکم بغل کنم؟ بغلم کنید، پاشو بیا اینجا بغلم.